دوستا و قومای گل سلام. تازه از هایکینگ آمدم از اون طرف. باز آمدم گفتم یک لحظه پاندم تو کنم دل نشد که بغیر از اینکه ما مثلا پاند یامو لیکن تو کدا کست بورم پاند بال استم ماین دفعه آمدم شدم از خاطر از اینکه شما اینجا درو میگرن او شرشر یاونه باز این مطلب سنگای د کنارش ما از خاطر از گفتم یک لحظه انت د کناره سنگ میشم کم ریلکس میشم شرشر یاور کست خوش مای باز ما یک ریزه ٹاپک هم است که میخوایم خدمت شما کسا شیر کنم یک حساب کنم که تایپی ریفلکشن که از سوالی یک مرتکه کسته در ذهن از ما آمد دیگه یک مرتکه کسته تر out of nowhere دیگه ما تر جنرال که گپ میزد از ما پسند کرد که مطلب تو درباره جنگ یوکرین کسته تو درو چیز سوچ منی باز ما کسته جواب از این تر گفتم که تو کو بریزی کسته یک گوتر مسئله که برای کسته پیش دو جنگ جهانی شده هر کس که مطلب تو هیستری شد کسته تو جنگ جهانی اولی مسئله حل نتونسته جنگ جهانی دوم مسئله حل نتونسته اینال مطلب شما اگر ایره ازونا برو در کده تو کن صرف یک علیده واقع کسته تو کن مطلب ورده تعلق روس و امریکا کسته تو کن یا روس نیتو کسته تو کن شما کسته پورا پرسپکتیو را کسته از دست خمیده یک کسته بنیادی ریشه زی کسته منی کامپلکسیتی هیستری است مطلب هر ملک هر قوم که کامپلکس هیستری داره ورزو حل کدوش بسیار سخت است منی ایست یوروپ منی یوروپ کسته اینجا یک کامپیتیشن است منی چند ملکا کسته منی زو جرمنی است منی زو کسته فرانس است برتانیه است ایسترن یوروپی ملکا منیش پولند است باز منی زو کسته روس است دیگه اینا منیش کسته بسیار کامپلکس هیستری داشته از گاز زمانه کسته شما قصه سربز و البانیا اینا هم کسته منیش کسته شما خبر استین ترکام کسته منیش کتا ایسی زی است دیگه اینا کسته برای دسر زینا از پیش یوروپ پیش از جنگ جهانی اول جنگ جهانی دوم برای بسیار کلو جنگا کردن کامپلکس هیستری از نا بیسیکلی از دوره است از دیپ منی هیستری لیکن منی مدرن دور نا فرست ورلد وار شد یک دفعه برای یک مسئله حل کنه نشد سکند ورلد وار شد نشد اینی تھرد اینی سیمنه در نشست بازی صرف منیزی کسته یوکرین و نیتو یا یوکرین و روس بخشش باشه یا روس و نیتو یا روس و امریکا نیست بلکه اینا کسته منیزی جرمنی هم کسته بسیار کلان رول داره شما شاید از این روزا درو میشنوین که یوروپیان شوش بدن میشه که ما درو دی اندستریالایز میشیم دی اندستریالایز یعنی گیسای شد که مطلب شما خبرن که از خاطر اکنامیک سانکشنز که زدن یا مطلب پابندی زدن بله گیسایی که از منی روس ماین و دو دانه یک دانه پایپ از نورد استریم رو که برای جرمنی گیس بردور که وڑاو کردن نال درو پرایس کیپ که درو نش میزنن تروی ازی کسته اندستری جرمنی کسته درو تقریبا تبان دوران جنگ جهانی دوم بعد که جرمنی شکست خورده مینا دی اندستریالایز کرد جرمنی یک دفعه لیکن وہ چر که اقتصادی اثرات جو ولی پوری یورپ میں مات بدن خاطر کسته اونا اوره ریورس کردن دوباره کسته جرمنی لحاظ اقتصادی بسیار مضبوط شد از لحاظ اندستری خاطر نداره ترس مخرم میخواه کسته اوره دی اندستریالایز کنه بدن خاطر نا کسته چرکی امریکا گیس و چیزا زیاد داره بدن خاطر میخواه اندستری زور کسته او طرف ببره دیگه تو خیلی مطلب یک کامپلکس هیستری داره بریزی کسته اگر نالی سیمنه جنگ جهانی مانم گموشه مالکن اگر شونه هم این مسئله حل نمونه این فیوچر هم کسته این مزید کسته موره دیگه ساده گبا یک قوم کامپلکس هیستری کی داشت او ضرورت جنگ بار میشه تاکه مطلب وچ کارت میشه مطلب یک ورلد آرڈر که ستون دی چیزانی مطلب لوکل آرڈر یا مطلب ریجنل آرڈر یا مطلب ورلد آرڈر که تون دی درو چیزانی منیز ناکسته این زمانه گام بده شما مطلب شندین کی گام کے بادشاہ بدن منی قسم نہیں میاد کوشش میکرد اور چپا کنه یا که مطلب نیشن استیت شده هم قصه است بیسیکلی کسته ملکا کسته میخواه آرڈر از خودون از نواشه مطلب منی دنیا دو گروپ خو پر ساده زبان میکنه اونایی که قانون اونایی که رول رو جور منه اونایی که رول رو فالو نه اونایی که رول جور نه اونایی رول رو کسته فالو منه اونایی کسته رول رو انترپریت منه باقی دیگه کسته باید خالی فالو کنه خاطر بعض اوقات تو که نه اگر گو جای که رول رو نه فالو نه ونه امور رول رو نه بله دیگه تطبیق نه بله خودم تطبیق نام تو موږ یک دیگه انترپریټیشن میده لیکن پوری اجازه نه میده مو انترپریټیشن کنه اگر تو او رول رو مت میده کنه تو قانون شکنی تو کسه بنیاد سزا میده برای جو کسه ساده زبان اگر موز بنی مردم از خود تو کنه ایریا از خود تو کنه تو مطلب یک اسلام را تبلیغی جماعت میره برای شما کسه تبلیغ نه
منیزو مگه که شما نمیتونین دوانی گو خانه کست دروازه با شما تخ تخ کن دستک بدین سلام کن اگر جواب دستک شما جواب سلام شما اجازه نی ونی خانه چکشین شما مطلب خود نرم صاف ایمیجی چیزر کست پیش نه وقت که تبلیغ میشه لیکن وقتی که اوناگ ولی حکومت ما نه تخ تخ نه سلام نیست بجا ونی خانه ما خانه تو کست پورا آدماش میتونه بکشه سامانش لوٹ کنه خانه رو قبضه کنه صرف این خزو که تو باغی ما کسته نار باغیار کسته برای استدام یک ساده گم مطلب رول او جور نه دیگه اینترپریتیشن چم کسته دست زو است چنج که ذره چت صاف ایمیج پیش نه چنج دیت که جرم میشه همون چیزا بزرگ کسته یک اینترپریتیشن دیگه شد کسته برای کسته پیش نه خلاصه کسته اینج منی زینج کسته روست و غلط زیاد ترنیه اصلی است که اونایی که طاقت داره اونا قانون جوړ نه رول رو جوړ نه دیگه که مطلب کمزور اونا رول رو فالو نه و رول رو انترپریت هم طاقتور گروپا هی کسته میکنه در نظر از ما کسته منی گیم هم میسته منی ریال ورلد هم کسته میسته یعنی قصد ساده گوسته بس مطلب وہ مرتکه کسته کافی خوب شد تو مر مطلب استوپید یا ڈم خیال نہ کرتے شرط اکثر مردمات کے موتر سوال نہیں انہا فل ساده ایکسپلینن که مطلب مثلا روسا کسته تر ایویلا اینا برای دموکراسی جنگ نه چیزا نه مطلب مور فول ډم استوپید خیال نم جو کسته ایکسپلینیشن برای زمو میده دیگه مطلب ما تشکر نم که مطلب تو مرا قضیه انتلیجنت خیال کردی که مطلب تو مرا کامپلکس سولوشن زیر کسته برای زما کسته دادی مطلب برای ذهانت از ما تو خندن نکردی تو ما قزمر ذهن خیال کردی که یک کامپلکس پیکچر ابو تر کی مطابق تو قصتو خودتون فهمیدو تر تو برای زما پیش کرده جایزی که بگی آن اونا ایویل است اونا این طرح است مو کسته خوب مردم اینچ کسته جنگ گود و بید است برای زما یک ساده ایکسپلینیشن کسته خب در نظر از ما بود که مطلب یک امپورتنت تاپیک که مطلب خود شما چیزا کنم که منی زید دنیا کسته تمامی خبره لیکن بعض اوقات چر کی اخبارات انترپریتیشن ایکسپلینیشن خاص کلو بریز مو مشه دیگه مو میره ازیاد خو مو بری و این است که مطلب کی رول جور نه کی رول انترپریت میتونه کی صرف فالو میتونه تشکر دوستان